به نام خدا. سلام عرض میکنم دوستان. مین بوردی که میبینید NMA 271 لنوو G50 سویچ میکنه ولی تصویر نداریم. ما یه بررسی عینی انجام دادیم، قرمردگی، آبخوردگی و اثر سوختگی درش نیست در هر دو طرف مدار. ما قشنگ بررسی کردیم و اوم چک انجام دادیم. در هیچ کدوم از این سیم-پیچ های اصلی شورتی در مدار نیستش در ولتاژ های اصلی و در ولت چک متوجه شدیم که ولتاژ های اولویز و 1.35 VDDQ حافظه رو داریم. من ولتاژ رو خدمتتون نشون میدم و آمپر رو هم ببینید. آمپر خیلی کمی میکشه. با منبع تغذیه خدمتتون نشون میدم. آمپر هم دقت کنید. 100 یعنی 10 میلی آمپر جریان میکشه. همون در حالت تقریبا تو مرحله اولویز سیستم گیر کرده. تمام ولتاژی که بعد از مرحله اولویز تهیه شده همین ولتاژ 1.35 که من خدمتتون نشون میدم. VDDQ رو داریم و 3 و 5 اولویز رو هم داریم. ولتاژ دیگه نیست. ولتاژ رم چیز اوقام سی پی یو 1.5 وی جی کور هیچ کدوم از این ولتاژ ها رو نداریم. ولتاژ های دیگر هم بررسی کردیم. هیچ کدوم از ولتاژ های اس نیستش. 3 ولت اس، 5 ولت اس و در اینجا وی تی تی 675,000 وی اس هیچ کدوم از این ولتاژ ها نیست. در واقع به نوعی سیستم تو حالت S3 یعنی تو حالت استیپ ظاهرا گیر کرده. این از خیلی از موارد میتونه باشه دوستان. من خاموش بکنم. از پروگرام میتونه باشه، از آیو میتونه باشه، از رم میتونه باشه، از پی سی اچ میتونه باشه. خیلی موارد هست. البته موارد شورتی نداشتیم. از موارد شورتی هم میتونه باشه که مرحله ولتاژ های بعدی صادر نشه. خاطر اینکه بتونیم تفکیک عیب بکنیم، وقت رو تلف نکنیم، به بیراه نریم، بررسی شماتیک انجام میدیم و تو جدول ارزش ولتاژها اونجا من خدمتتون توضیح میدم که چه مراحلی رو پی بگیریم تا بتونیم زودتر به نتیجه برسیم. شماتیک رو میبینید. اینجا مدلش مشخصه G5070 مشابه G4070 و شماره مادر بودم نوشته NMA 271. خب طبق روال همیشگی میریم رو جدول ارزش ولتاژها. در اونجا ببینیم ولتاژ هایی که داشتیم 3 ولت 5 ولت اولویز بود و 1.35 بود. اگر به این وضعیت در اینجا که دقت کنیم ما تو مرحله در واقع S3 هستیم، تو مرحله اسلیپیم. سیستم در اینجا گیر کرده. اجازه تهیه ولتاژ های این ستون یعنی ولتاژ های سویچینگ رو نداده. هیچ کدوم از این ولتاژ های اس رو، ولتاژ سی پی یو کور، وی جی کور و وی جی اس رو هیچ کدوم از اینها رو تو مین بورد نداشتیم و در خود مین قسمت اول ویدیو من خدمتتون گفتم هیچ گونه شورتی هم نداشتیم. ما در اینجا فرض رو برای میگیریم که مشکل سخت افزاری داریم. دنبال بایوس و پروگرام نمیریم دوستان. ابتداً از سخت افزار میخوایم مطمئن بشیم. به چه روشی میتونیم تفکیک بکنیم؟ با توجه به که از خیلی از موارد میتونه باشه که مرحله از این به مرحله بعد وارد نمیشه. خب در صفحه 47 این شماتیک مراحل توالی قدرت رو میبینیم که خیلی میتونه ما کمک بکنه. من یه مختصر توضیح در مورد این توالی قدرت بدم. با وصل آداپتور یا باتری، البته ما آداپتور وصل کردیم، مراحل به ترتیب انجام میشه و بی پلاس تهیه میشه. با تهیه بی پلاس ولتاژ 3 ولت LDO تهیه میشه، میره آیو رو راه اندازی میکنه. در اینجا مرحلهش میبینید 3 ولت LP وارد EC شده. در مرحله بعدی EC انیبل
CPU 904 PWM ولتاژ اولویز رو صادر میکنه و ولتاژ های اولویز از PU 904 و 905 3 ولت و 5 ولت اولویز تهیه میشه. بعد در مرحله بعدی 3 ولت PCH مون تهیه میشه و سیگنال های بین PCH و IC رد و بدل میشه. نهایتاً سیگنال های مهم SLP S3 و S4 S5 و سوسپند به SPCH به EC صادر میشه و اگر مشکلی در سخت افزار نباشه انیبل های مراحل 7 8 و 9 صادر میشه و کلی ولتاژ های لازم برای بالا اومدن چیپ های اصلی مثل سی پی یو و گرافیکمون در مراحل بعد تهیه میشه. با توجه به ولتاژ گیری که انجام دادیم ما 1.35 رو داشتیم، سایر ولتاژ ها رو نداشتیم، یعنی سیستم تو مرحله 7 گیر کرده دوستان. در مرحله 7